دوستای عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم به یکی از مرکزی ترین نقاط تهران، یعنی چهارراه ولیعصر، و اینجا هم ایستگاه مترو تئاتر شهر رو میبینید که یکی از شلوغ ترین نقاط تهران هست. توی این راسته پر از دستفروش هست که اغلب قیمت اجناسشون مناسب تر از فروشگاه هاست و هر چیزی برای فروش اینجا پیدا میشه. ورزشی مجلسی باشگاهی چپتون سوار کن جدا کن 40,000 از خوراکی‌های خیابونی مختلف گرفته تا انواع لباس و کیف و کفش و دکوریجات رو میتونید اینجا ببینید و همونطور که دیدید به خاطر وجود ایستگاه مترو تئاتر شهر دسترسی به اینجا فوق‌العاده راحته. امروز هم آخر هفته و اواخر خرداد ماه هست و دمای هوا یه مقدار متعادل‌تر از روزهای قبله و برای همین مردم هم بیشتر اومدن بیرون. دوستان بعد از اینکه توی این خیابون یه خورده قدم زدیم میخوایم بریم بازار چارسو توی تقاطع خیابون جمهوری و پل حافظ که هر وسیله الکترونیکی و مربوط به موبایل که بخواین رو اونجا میتونید ببینید. پس برای دیدن این نقاط از تهران با من همراه باشین و مثل همیشه با حضورتون ازم حمایت کنید. خیلی ازتون ممنونم. همیشه نداریم همین یه باره 3 تا 80 زنونه مردونه حراج همه مدل 3 تا 80 تست کن من بعد رفیقت حرفی مگه ما میزنیم؟
سلام.
دست در دوستای عزیزم، رسیدیم به انتهای ویدیو و امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین و مثل همیشه با لایک و کامنت های قشنگتون ازم حمایت کنید. هر جای دنیا که هستید واسهتون بهترین ها رو آرزو میکنم. مراقب خودتونم باشید و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.